سلام دوستای گلم، اینجا کانال پروانه کوکینگ هست. امروز با هم دیگه یک کیک شکلاتی به اسم کیک گاتوشا درست میکنیم. اول شیر و شکر رو با هم دیگه توی ظرف همزن میریزیم. تخم مرغتون، شیرتون، همه رو 1 ساعت قبل بذارید بیرون، حتما که به دمای محیط برسه. شکر کامل باید هم بزنید که دون دون نباشه، شکر حل بشه توی شیر. الان دونه های شکر از بین رفته و همه آب شد. اینجاست که روغن رو اضافه میکنیم. کیک مقدار چرب است، روغنش از شیرش بیشتر. دقیقا همزن رو قطع میکنم که این پودر کاکائو نپاشه و با مایه مخلوطش میکنیم، چون پودر وقتی سرعت زیاد باشه. اینم نصفم. در حد میزنیم که یک سس لطیف رو یک دست بده، یعنی روغن و شیر و کاکائو اینا قشنگ با هم دیگه مخلوط بشه و یه دست بشه. بعد از اینکه مخلوط شد حدود نصف لیوان یا همین نصف پیمانه از این سس بر میداریم، جدا میکنیم. من اینجا تخم مرغ رو اضافه میکنم. تخم مرغ رو که اضافه کردیم، وانیلمونم رو با تخم مرغ میریزیم. همزمان اطراف ظرف رو تمیز میکنیم تا اگه تخم مرغ کنارش پاچیده جدا بشه و به مایه اضافه بشه تا خوب هم بخوره. اینو ما حدود 5 دقیقه زمان میدیم تا خوب تخم مرغ مخلوط بشه که بوی تخمش گرفته بشه. اینم یک لیوان سوسی که گفتم برمی‌داریم. وقتی کیکمون پخت اونجا لازم داریم 1 پنس نمک داریم، به آرد اضافه میکنیم و بیکینگ پودرمون رو با مخلوط میکنیم. خب عزیزان 5 دقیقه ما تموم شد. درجه همزن رو کم میکنیم که باز آرد نپاشه بیرون. اگر بخواید خیسی کیکتون بیشتر باشه، در حد اون کیک خیس، باید یه مقدار سسش رو جدا درست کنید.
فقط در همین حد که آردمون مخلوط بشه کافی هست. خیلی از دوستان سوال کرده بودن که چرا کیک ما روش قله‌ای میشه و میاد بالا وسط کیک اطرافش پایین. ما برای کیک که بخوایم قشنگ صاف و یه دست باشه یک پارچه نسوز یا حوله خیسش میکنیم، آبش رو میچلونیم و این رو دور تا دور ظرفمون به این صورت میبندیم. با یه سنجاقی چیزی نصبش میکنیم و این خنکی این باعث میشه که دیرتر حرارت برسه بهش، به مرور و خیلی آروم بپزه و قله‌ای نشه یه دفعه بیاد بالا. کسایی که میخوان روی کیکشون صاف و یه دست در بیاد این کار رو انجام میدن. فقط مراقب باشین پارچه‌تون نسوز باشه، اگه حوله باشه که بهتر، و قشنگ خیسش کنید، یه مقدار آبش رو بچلونید، بعد دور ظرفتون به این صورت میبندین. اینو میذاریم توی فر برقی با 170 درجه یا فر یا آون توست و فر گازی 180 درجه به مدت 30 تا 40 دقیقه. بعد از اون نگاه میکنیم، مواظبیم که کفش نسوزه و تا وقتی که پخته بشه و آماده بشه. دوستان عزیز، اینم کیکمون که پخته، اصلا گنبدی هم به اون صورت نشده، یه کوچولو این پارچه که همینجور دورش چسبیده و خشک شده. ولی خب اگه این پارچه رو نمیذاشتم قشنگ میومد تا بالا. یکی از مواردی هم که متوجه میشین که کیکتون پخته اینه که به این صورت کیک از دیواره قالب جدا میشه. وقتی کامل از دیوار خود به خود جدا میشه یعنی اینکه کیکمون پخته. خب عزیزان، اینم برشای ما شبیه از شکلای هندسی برش زدیم و الان سسمون رو میریزیم روش. خیلی نباید بمونه که سرد بشه، در حدی که همین کیک رو برش بزنیم زمان برای سرد شدنش کافی. به همین صورت تمام سسمون رو میریزیم روی کیک و با پودر پسته و شکلات رنده شده یا نارگیل یا پودر بادوم، هر چیزی که دوست داشته باشین تزیینش میکنیم. عزیزان، این کیک آماده شدن و تزیین شده. بخورید و نوششون کنید.